عزیز سلام، امید جور و سرمند سرحال باشین دوستا. امروز ما آمدیم در پیش پارلمان اروپا که اینجا افغانهای ما از همه کشورها آمدن یک گردهمايی انجام دادن و ما اینجا آمدیم صدای افغانهای ما را به گوش جهان برسونیم و مخصوصا به پارلمان اروپا برسانیم و به 27 کشور اروپایی برسانیم که افغانستان تنها نمانند و دولت امارات اسلامی را به رسمیت نشناسند. دوستا ما آمدیم امروز اینجا یک راهپیمایی یا گردهمايی مسالمت آمیزی داشته باشن اعضای ما افغانهای ما و اینا قدم رنج فرمودن، از همه کشورهای اروپایی آمدن، از آلمان، از هلند، از اتریش، از ایتالیا، از اینا تونستن راهپیمایی برسانند دوستا و ما آمدیم از اینجا صدای زیاد برای کل شما برسانیم دوستا و همین رقم دوستای عزیز ما افغانای ما که در خارج از کشور و دیگر کشورهای اروپایی هستند لطفاً گردهمایی‌تان ادامه بدین دوستا تا اینکه کشورهای اروپایی و همچنین کشورهای دیگر کشورهای خارجی طالبان را به رسمیت نشناسند دوستا و ما با هم در ادامه میتونیم ببینیم که امروز اینجا یا چه اعلامیه هایی را در نظر دارن برگزار کنندگان از این راهپیمایی یا گردهمايی و با هم با ما لطفاً باشید تا آخر ویدیو. ما جمع شده ایم که در اینجا در مقر پارلمان اروپا در شهر بروکسل در برابر انظار اروپاییان در موجودیت خبرنگاران و رسانه ها که به قدر وسیع هم دعوت صورت گرفته است، در اینجا مخالفت شدید خود با این گروه وحشی نه تنها ابراز بکنیم بلکه تمام جنایات نابخشودنی گروه طالبان را که در طول 20 سال گذشته تا رسیدنشان به ولسوالی ها، تا رسیدنشان به شهرهای بزرگ و بالاخره سرانجام تا رسیدنشان به پایتخت عزیز ما کابل و سقوط دراماتیک کابل در همدستی و همیاری با حامیان منطقه‌ای و بین المللیشان امروز آمدن بر اریکه قدرت و به گلوهای مردم افغانستان پا ماندن و نشستن. در اینجا آمدیم که این همه جنایات ضد بشری را محکوم بکنیم. هدف اول ما این است، بگوییم که محکوم میکنیم. بله آنچه که خواسته دومه که ما را به اینجا کشانده است، آنچه که ما را به این میدان بزرگ فرا خوانده است، اون عبارت از این است که ما یک جا و یک صدا از یک حنجره و یک گلو صدای خود بلند بکنیم که جهان مترقی و متمدن، اگر چیزی شما به عنوان ارزش‌های دموکراتیک اعتقاد و باور دارین، اگر چیزی به مفهوم واقعی شما از نیروهای دهشت افغان و تروریسم نفرت دارین، جوامع متمدن اروپایی بیاین در کنار ما ایستاد شوین. دولت‌های بسر اقتدارتان، حاکمان سیاسیتان که به نحوی در توانی هستند، به نحوی در این سقوط دراماتیک ما شک و شبه به نقش اونها داریم. بیایید یک جا با ما عدم به رسمیت شناختن طالبان را صدایش بلند کنین. ما طالبان را به رسمیت نمیشناسیم. ما از جهان تقاضا میکنیم که طالب را به عنوان یک گروه تروریستی و رهبرانشان را که هنوز در فهرست گروه های تروریستی سازمان ملل متحد در شورای امنیت ثبت است به رسمیت نشناسند. این هدف دوم ما. هدف سوم ما که شما را و ما را به اینجا در کنار هم قرار داده این است که ما از خواهران عزیز خود، از مادران عزیز خود، از زنان سرفراز، زنان مبارز، زنان وطن پرست و زنان آزاده افغانستان که زنجیرها را شکستاندن و برای آزادی قربانی دادن، جانفشانی کردن، فداکاری کردن، از حقوق و وجایب این زنها، از حقوق برابرشان با مردها دفاع بکنیم. ما از حقوق زنان دفاع میکنیم. زنده باد زنان افغانستان، سرفراز باد زنان افغانستان. هدف چهارمی که ما را اینجا جمع کرده است، ما از تمام مقاومت های مردمی، از تمام قیام های مردمی
از تمام اعتراضات مدنی، اعتراضاتی که در مخالفت با طالبان در افغانستان، در شهرهای بزرگ افغانستان صورت گرفته، دفاع و حمایت و پشتیبانی میکنیم. پشتیبانی میکنیم، حمایت میکنیم. وطن خاک پاکت بهشتم، وطن گلخنت لاله‌زارم. وطن خاک پاکت بهشتم، وطن گلخنت لاله‌زارم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان سارم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان سارم. وطن عاشقم بر شکوهت، به از در بود سنگ کوهت. وطن عاشقم بر شکوهت، به از در بود سنگ کوهت. و من هر کجایی باشم توی جان فضا ای دیارم. من هر کجایی باشم توی جان فضا ای دیارم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان سارم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان سارم. وطن قلب من هستی من، بود رگ رگم پر ز خونت. وطن قلب من هستی من، بود رگ رگم پر ز خونت. ز تو همچو گل بشکفد دل، اگر در خزان یا بهارم. ز تو همچو گل بشکفد دل، اگر در خزان یا بهارم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان سارم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان سارم. وطن عشق تو ما باید به شما اول سلام عرض کنم. قربان شما، خوش آمدین. زنده باد افغانستان. ما 40 سال پیش با استاد مددی که شما صدای مرا در این آهنگ بشنوین و با حضور دیگر هنرمندای عزیز چون استاد مهوش، مرحوم استاد رخشانه، مرحوم افسانه جان، پریسا جان مرسل، فرزانه جان و تمام هنرمندای خانما که بودن، یک ذره من پیشپزکی کرده بودم که نزدیک میکروفون بودم، صدای من زیادتر آمده بود در آهنگ. از اون خاطر قلب من هستی من، بود رگ رگم پر ز خونت. وطن قلب من هستی من، بود رگ رگم پر ز خونت. ز تو همچو گل بشکفد دل، اگر در خزان یا بهارم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت جان سارم. وطن عشق تو افتخارم، وطن در رهت
نسارم دازمون زیبا وطن دازمون لیلا وطن دا وطن موزان دی دا افغانستان دی دا وطن موزان دی دا افغانستان دی دا وطن نظام زمون دا وطن ایمان زمون وای پخاپور که داس ما شما زمون دازمون زیبا وطن دازمون لیلا وطن دا وطن موزان دی دا افغانستان ببخشین چون گفتین برکان خان به ما مادری باشید قربان همشون دوستای عزیز متوجه باشین که اینا یکی از شخصیت‌های بلندپایه پارلمان اروپا هستند که در حمایت از ما شما اینجا تشریف آوردن. آرزومند هستم که به طور شایسته ازشان استقبال بکنین. Goedemiddag. Good afternoon. I will speak in English because I think most of you will understand English. Just like many of you, I looked at the images from Kabul with anger, but also with shame. I felt anger, first because of the images of the Taliban entering Kabul, claiming victory, acting in international media as if they were the saviors of the Afghan people, trying to deceive the Afghans, but also us. Anger also for the way the US and the European countries abandoned the Afghan people in a chaotic manner, ignoring that a 20-year presence of the international community and the expectations that raised because of that, inspiring a generation of Afghans to speak up, to engage. That cannot be left behind just like that. And I also felt shame. Shame for the many European governments, including the government of my country, the Netherlands, that did not act rapidly enough to evacuate the many brave people. People who worked for the European Union, who worked for military missions, people who helped foreign journalists, people working for the Afghan civil society, upon request of us, speaking up for women's rights, for girls, for human rights and democracy. Many of you will know people currently in danger, and we are with you and with them. This should be our first priority. We should make sure everyone who was left behind and rightfully expects our protection will find a way out of Afghanistan, away from the Taliban, to safety. Yet, it seems for many of the European leaders, saving the lives of brave and vulnerable Afghans is not the most important concern. Rather than bringing those at risk to safety, they focus on what they can do, or focus on what they can do to help. They have the only one thing in mind: keeping away Afghan refugees. That is not who we are. With their harsh words, with the harsh words of the leaders, they warn people of entering Europe in large numbers, disregarding the facts, trying to play into unjustified fears, afraid of the merchants of fears, of the populists, instead of living up to our values. It is frustrating and at the same time disappointing, because words matter, and in the absence of a much needed European humane asylum and migration policy, we need to fight for dignity, for humanity, and against the dehumanization of people who seek
simply protection and are entitled to request for asylum. Words matter, so speak in a humane way about people. And in the meantime, the tough reality in Afghanistan is something that European governments also need to look straight in the eye. Trying to provide some means of protection to increase humanitarian aid as directly as possible to the Afghan people, not to the regime. It will, however, require some kind of contact. Already, Afghanistan's neighbors are trying to profit from the situation that we have left behind. News reports from Pakistan's Secret Service providing support to the Taliban only go to show. Let me be very clear. Engaging in some kind of way with the Taliban in talks in order to get vulnerable out and to get humanitarian assistance to the people does not mean recognition. It means facing the harsh reality on the ground, because I'm worried for the fate of the Afghan people. The images of extreme violence and humiliation are engaging, and we need to use every form of pressure we have to get real guarantees on a minimum of respect for the human rights. But we have to not to be naive, because only one glance at the names of those now in power is extremely discouraging. These names are all too familiar. More than 17 of them are blacklisted as terrorists. But that is just only one of the many worrying signs. Schools, universities, humanitarian relief, all elementary needs are currently being ignored, despite the nice words at press conferences. At the same time, we see heroic images of people standing up for each other, still demonstrating in the streets of Kabul, or even still fighting the Taliban. The United States and the European governments should draw lessons from this. But let me repeat that before all else, the priority of everyone should be with the humanitarian situation of the people staying in Afghanistan. We will continue to fight for that also next week in Strasbourg. My heart is with them and with you. Thank you very much. برافو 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 زنده باد افغانستان مرگ بر طالبان طالبان را به رسمیت نشناسید ما از شما خواهش میکنیم طالبان را به رسمیت نشناسید طالبان جنایتکارند طالبان تروریستند خانه به خانه گشتم به تو همه شباهم شانه به شانه گشتم عشق یگانه من از تو نشانه من به تو نمک ندارد شعر و ترانه من سرزمین من خسته خسته از جوانی سرزمین من به سرود و به صدای سرزمین من دردمند به دوای سرزمین من سرزمین من خسته خسته از جوای سرزمین من به سرود و به صدای سرزمین من دردمند به دوای سرزمین من ماه و ستاره من راه دوباره من در همه جانم شب بی تو گذاره من گنج تو را بودم از پی عشرت خود قلب تو را شکسته هر کی به نوبت خود سرزمین من خسته خسته از جوای سرزمین من بی سرود و بی صدای سرزمین من دردمند بی دوای سرزمین من سرزمین من خسته خسته
سرزمین من. زنده باد آزادی، زنده باد مقاومت. در هر جایی که هستی صدایتان بالا. چه خشم سراسری بهشت زیر پای خود را پس بده، نفس بگیر. هر روز میکشند تو را که خواهری که مادری. نه فقط زنی بلند صدا بجنگ. ننیما نه ناقصی برابری تو بیشتری. از سنگهایی که به سوی تو زدن کوهی بساز. برو به اوج قله یک کوه بجنگ. زدند و گفتن مقدسی، در بیابان سنگ زدن تا که به عشقت نرسی. در خانه گوش و لب بریدن دو دقل باب نزدی. در تخت تحقیر شدی سنگ به این خواب نزدی. اول به از سکوت مالک جسم خیش شد، سپس رها روح از این بند شد و پیش شد. بیا کنار هم برای هم برابری شویم، باعث بانی عدالت سراسری شویم. اگرچه خیلی سخت است محال نیست اگر شود، وقتی که نیستیم من و تو شاید جهان بهتر شود. باید جهان بهتر شود، شاید جهان بهتر شود، شاید جهان بهتر شود، شاید جهان شاید جهان بهتر شود، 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 باید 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 جهان بهتر شود. زنده باد! زنده باد! یک جور ممنون. یک آهنگ دیگه هم از برنامه بلچاو. آهنگ بلچاو همگی با هم بخونیم.
دیر است پاسخ فریاد های ما. امشب بسر شد صبح دیگر شد او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 میرویم بیرون در شهر پرخون شاید دیگر برنگردیم شاید نبینه یک صبح دیگر یک صبح باید مرگ دیگر در خیابانها با فراخوانها او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 کاسه نداره کم نمیاره هستیم تا جون در تن باره باره دیگر میگذرم از سر در یک جنگ نابرابر. زنده باد آزادی! ما هم صداه یارو همراه او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 پیروزی با ماست آزادی اینجاست در مشتاق در فریاد ما فقط عدالت نه به جهالت نه به زور و نه به قدرت. یک دو سه چهار همه پشت به پشت با دستهای بام او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 هسته نداره کم نمیاره هستیم تا جان در تن داره هسته نداره کم نمیاره هستیم تا جان در تن داره. اگر برگشتیم فردا از بیرون او بلا چاو بلا چاو بلا چاو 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 یا با هم یک جا یا به هم تنها دوباره با عشق باشادی فردای دیگر بازم خیابان بازم فریاد